افتادگی دور دهان و لبها که با افزایش سن خیلی بیشتر خودش رو نشون میده. با کاهش کلاژن سازی و کاهش رطوبت و الاستیسیته پوست کم کم لبها به داخل کشیده میشن. یعنی همونجور که سن بالا میره، اگه دقت کرده باشین، لبها به سمت مرکز جمع میشن، قیتونی تر و باریکتر میشن نسبت به سنین جوانی. دورشون خطوط کم کم مشهود میشه و حتی با چشم غیر مسلح هم دیده میشه و این قسمت هم کم کم شروع میکنه به ریخته شدن. ما امروز میخوایم روی این 3 بخش مهم اطراف دهانمون کار کنیم. یعنی بخش بالای لب بالا که وقتی که دچار پیری میشه کم کم به سمت داخل هدایت میشه، و قسمت پایین لب پایین که اون هم باز وقتی که با افزایش سن دچار پیری میشه به سمت مرکز و داخل جمع میشه. و به ویژه این بخش که خیلیاتون راجبش سوال داشتید که کم کم خطوط بغض شما خودش رو نمایان میکنه و یه همچین حالت بغض مانند میبینید. این در واقع کم کم خودش رو نشون میده و ظاهر خیلی پیر و پژمرده‌ای به شما میده. یعنی شاید خیلی هم آدم شادی باشید، ولی به خاطر این خطی که دیگه حالت استاتیک شده، دیگه حتی اگر شاد هم باشید، اون حالت شادی درونیتون ممکنه که به شکل غم نمایان بشه. خب پس ما 3 تمرین خیلی خوب و کاربردی میخوایم انجام بدیم که روی این 3 بخشی که خدمتتون توضیح دادم تاثیر بگذاریم. منتها اگر مثلا وسواس دارین، میخواین که حتما انگشتاتون تمیز باشه، برید قشنگ خوب دستاتون رو بشورید، چون میخوایم انگشت ها رو داخل دهان قرار بدیم. برای تمرین اول میخوایم قسمت بالای لب بالا رو کار کنیم. 2 شست تمیزمون رو به این شکل میذاریم داخل و دقت کنید که به هیچ وجه جمع نمی کنیم لبها رو، بلکه خیلی آروم این عضله رو فقط کمی منقبض میکنیم و رها میکنیم. دقت کنید. خب این 5 تای اول من بود. یکم استراحت میکنم. 5 راند 5 تایی میخوام انجام بدیم. پس دقت کنید که به هیچ وجه انقباض خیلی زیاد نباید بدین. لبهاتون حالت چروک و جمع نشه. فقط خیلی آرام این عضله رو جمع میکنیم، رها میکنیم. بریم برای راند 2. مرسی. راند 3. عالیه. راند 4 و راند 5. این تمرین رو که تموم کردید حتما ضربه بزنید قسمت کار شده رو که یه ریلیز یا رهاسازی انجام میشه. همینجا بهتون بگم تا میخوایم بریم سراغ تمرین بعد. تمرینی که تو این ویدیو بهتون آموزش میدم و میتونید 1 روز در میون انجام بدید و اگر که میخواین که به نتیجه بهتری برسین، توصیه میکنم که توی کلاس‌های آنلاین مشارکت کنید. به پیج یوگا دادشادی در اینستاگرام میتونید دایرکت پیام بدید. راهنماییتون میکنیم برای ثبت نام تو کلاس‌های آنلاینمون. میرسیم به بخش پایینی. برای بخش پایینی از 2 اشاره هامون کمک میگیریم. ببینید به این شکل قرار میدیم. باز اینجا هم از قسمت پایین کمک میگیریم. کمی جمع میکنیم، رها میکنیم. جمع میکنیم، رها میکنیم. خیلی زیاد نباشه. همون تذکری که برای تمرین قبل بهتون دادم. با هم انجام میدیم. خیلی آرام، یعنی مثل یه ضربان فقط. خب بریم برای 5 تای دوم. بسیار عالی. 5 تای سوم. پس دقت کنید که انگشت های من فیکسن، ثابتن. انگشت کاری نمیکنه، فقط مثل یه ستون اونجا قرار گرفته. مرسی. یه دور دیگه. عالیه. کاملا بعد از این تمرین احساس میکنید که روی این عضله چقدر کار شده. یعنی حتی میتونه به شکل یک انقباض ریز یا حتی یه درد خیلی ملایم خودش رو نشون بده که این خوبه. به یک بخش خیلی مهم که خیلیاتون روش سوال داشتین، یعنی خط بغض یا خط غم رو میخوایم روش کار کنیم. خب ببینید این دفعه از 2 انگشت کمک میگیریم. اشاره و میانی راست و اشاره و میانی چپ. ببینید به این شکل میذاریم 2 طرف دهان. باز اینجا نکته مهمی داره. دقت کنید که درست انجام بدید که ضرر نکنید. یعنی درست انجام بدید که
به منفعت شما باشه و اشتباه انجامش ندید. یعنی چی اشتباه انجام ندین؟ یعنی که من فقط لبها رو به داخل جمع میکنم، رها میکنم، به بیرون نمیکشیم. انگشتای ما پسیون، همونطور که گفتم قبلا. انگشت فقط اینجا ثابت شده مثل یه پنس. پس با هم انجام میدیم. و خیلی هم جمع نمی کنم. میبینید در حد یه ضربان هستش. بریم برای 5 تای دوم. مرسی. 5 تای سوم. عالیه. 4م. مرسی و عالی شد. حالا ضربه میزنیم و استراحت میکنیم. براتون 2 تا ویدئوی عالی داریم، یکی خط بغض و یکی هم برجسته سازی لبها. شاد و تندرست باشید.